اسمش کاترین بود. یه زن جوون، شاید 27 ساله، از اونایی که لبخند میزنن ولی تو نگاهشون یه دنیا حرف قایمه. ته نگاهش یه اضطراب پنهون بود، یه درد قدیمی که همیشه همراهشه بی هیچ توضیحی. کاترین از خیلی چیزا میترسید، از تاریکی، از خفگی، از آب، از بلعیدن یک قرص ساده، حتی از خوابیدن تنها. هیچ کس نمیدونست چرا، نه خودش، نه دکتراش، نه اطرافیانش. انگار یه چیزی، یه اتفاق خیلی دور توی ریشه های روحش جا خوش کرده بود و ولش نمی کرد. و اون روز یه تصمیم جدید گرفت. یه روانپزشک متفاوت، دکتر برایان وایس، آدمی با ذهن علمی، ولی کم کم راهی باز کرد به جاهایی که علم هنوز بهش جواب نداده. اون روز کاترین با اضطراب وارد مطبش شد. آروم نشست، نگاهش کرد و با صدای لرزون گفت دیگه طاقت ندارم. این کابوسا، این ترسا دارن منو میکشن. دکتر سعی کرد کمکش کنه، با گفتگو، با دارو، با تکنیک‌های مرسوم روان درمانی، ولی فایده ای نداشت. بالاخره تصمیم گرفتی راه دیگر رو امتحان کنه، هیپنوتراپی، اما نه برای رفتن به کودکی، برای رفتن خیلی عقب‌تر، به جایی که شاید به این زندگی تعلق ندارن. کاترین اول مردد بود، ولی وقتی چیزی برای از دست دادن نداشته باشی چرا که نه. اتاق نیمه تاریک بود، صدای تیک تاک ساعت، نفسهای عمیق. دکتر گفت برگرد به جایی که همه چی شروع شد، بذار خاطرات خودشون پیدات کنن. و بعد صداش تغییر کرد، واقعا تغییر کرد. چشماش بسته بود ولی گفت اسمم آرونداست. هوا گرمه، خیلی گرم، خاک همه جا هست. خودشو تو سال 1863 قبل از میلاد دید. یه دختر 18 ساله با موهای بافته بلوند توی یه دهکده خشک و خاکی. کنارش یه دختر کوچیک بود، بچهش. براش آواز میخون، موهاشو شونه میکرد و مدام تکرار میکرد تو نجات منی، تو همه چیزی. اما یه روز آسمون سیاه شد، زمین لرزید، آب وحشی و ویرانگر. کاترین با صدای لرزون گفت دارم میدوام، بچه‌مو بغل کردم، نمیرسیم. بعد سکوت، نفسش برید، صداش شکست، بدنش میلرزید، واقعا داشت خفه میشد. دکتر سری رفت جلو، دستشو گرفت و گفت تو امنی، من اینجام، نفس بکش، همه چی تموم شده. و بعد آروم شد. دارم از بالا میبینمش، دخترم کنارمه، یه نور هستی گرما، من تنها نیستم. از همون لحظه یه چیزی توی وجود کاترین برای همیشه عوض شد. بعد از اون تجربه انگار قفل در قدیمی باز شده بود، در خاطراتی که اصلا قرار نبود به یاد بیاد. تو جلسات بعدی کاترین مدام عقب‌تر میرفت. هر بار یه زندگی جدید، یه شخصیت تازه، ولی با همون روح همیشگی، روحی که همیشه دنبال چیزی میگشت، یه پاسخ،
یه رهایی. یه بار خودشو تو لباسی خدمتکار دید. قرن 17. یه عمارت بزرگ، دیوارای سنگی، شمعای روشن. همیشه تنها بود. کسی حتی نگاهشم نمی کرد. من فقط یه سایم، یه روح بی صدا. کسی صدامو نمیشنوه. ولی یه روز یه اتفاق افتاد. تو حیاط پشتی با مرد جوانی روبرو شد. اون نگاهش کرد، لبخند زد و گفت: تو واقعی؟ من میبینمت. اون جمله مثل نوری تو تاریکی بود. انگار اولین بار بود کسی واقعاً بهش توجه میکرد. اونا کم کم به هم نزدیک شدن، عاشق شدن. ولی اون عشق دوام نیاورد. ارباب عمارت باهاش مخالفت کرد. مرد رو فرستادن به جنگ و هیچ وقت برنگشت. من تنها موندم. دوباره، همیشه تنها. دکتر وایس آروم گفت: تو دیگه اون زن تنها نیستی. حالا اینجا در امنیتی. بار بعدی یه زندگی عجیب تر بود. کاترین گفت: من یه راهبم. موهام تراشیده است. لباس خاکستری تنمه. یه صومعه قدیمی. دیوارهای سنگی سرد. صدای نجوای دعا. نوری که از پنجره کوچیکی به داخل میتابه و بوی شمع و عود توی هواست. اونجا برای اولین بار احساس آرامش داشت. نه عشق، نه ترس، نه غم. فقط سکوت و پیوند با یه نیروی بالاتر. اینجا انگار به خدا نزدیکترم. انگار صدامو میشنوه. دکتر گفت: اونجا چه چیزی یاد گرفتی؟ چی باعث آرامشت شد؟ یاد گرفتم سکوت مقدسه. یاد گرفتم ما فقط جسم نیستیم. ما نوریم. ما بی نهایتیم. وقتی کاترین چشم باز کرد، اشک تو چشماش بود. ولی این بار از غم نبود. از آرامش بود. کم کم کابوساش کم شدن. ترساش کم رنگ شدن. با هر جلسه انگار یه تکه از تازل گم شده ی روحش پیدا می شد. یه روز وقتی دکتر گفت برگرد به جایی که نیاز داری ببینی، کاترین بیدرنگ گفت: من تو مصرم. هوای گرمیه، معبدهای پر از نقش و نگار. من یه زن با لباس طلاییم، انگار قدرت دارم. اون خودشو دید توی معبدی بزرگ. مردم با احترام جلوی زانو می زدن. اون با دستش اشاره می کرد و دعا می خوند. من صدای خدایان رو می شنوم. راه رو به مردم نشون میدم. ولی پشت اون قدرت یه درد پنهون بود. من بچم رو از دست دادم توی مراسم قربانی به خاطر یه قانون احمقانه. الان چی حس میکنی؟ الان میفهمم چرا همیشه از دست دادن میترسم. حالا میفهمم ریشش کجاست. اون جلسه یه نقطه عطف بود. کاترین کم کم داشت دوباره زندگی میکرد. نه فقط تو گذشته ها، بلکه همین حالا. چون میدونست گذشته تموم نشده تا وقتی درکش نکنی. و حالا اون دختر ترسیده دیروز تبدیل شده بود به زنی که حقیقت خودشو پیدا کرده. حالا میفهمم ریشش کجاست. اون جلسه یه نقطه عطف بود. کاترین کم کم داشت دوباره زندگی میکرد. نه فقط تو گذشته ها، بلکه همین حالا. چون میدونست گذشته تموم نشده تا وقتی درکش نکنی. و حالا اون دختر ترسیده دیروز تبدیل شده بود به زنی که حقیقت خودش رو پیدا کرده.
تو یکی از جلسه های بعد صحنه‌ای ظاهر شد که حتی دکتر وایس هم انتظارشو نداشت. کاترین گفت من توی آبم، تاریکه، دارم غرق میشم، نفس نمیتونم بکشم. چی میبینی؟ از چی میترسی؟ یک کشتی. منو انداختن پایین، دستان بسته است، من بردم. اون زندگی تاریکترین خاطره کاترین بود. یه زن آفریقایی که از روستای خودش دزدیده شده بود، با طناب بسته بودنش، کشیده بودنش وسط بازار برده فروشان. میگفت هنوز میتونه صدای زنجیرها رو بشنوه، هنوز بوی شور آب دریا رو حس میکرد. ما انسان بودیم ولی با همون مثل حیوان رفتار میکردن. من پسرمو دیدم که ازم جداش کردن، صدای گریهش هنوز تو گوشمه. دکتر ازش خواست به لحظه‌ای برگرده که حس رهایی داشت. کاترین گفت بعدش انگار از بدنم بیرون اومدم، سبک بودم، صدای دریا قطع شد، فقط سکوت بود و یه نوری که منو به سمت خودش کشید. اون اولین باره که توی هیپنوتیزم تجربه مرگ رو با اون وضوح توصیف میکرد. جلسه بعد یکی از عجیب ترین ها بود. کاترین گفت من انسان نیستم، نه زنم نه مرد، یه موجود نورانیم، انگار توی یه دنیای دیگه‌ام، پر از رنگای درخشان. ما با هم حرف نمیزنیم، فقط حس میفرستیم، فقط عشق. کاترین برای اولین بار از زندگی گفت که اصلاً روی زمین نبود، شاید یه بعد دیگه بود، یا همون جایی که روح‌ها قبل از اومدن به دنیا اونجان. ما اونجا تصمیم میگیریم که کی و کجا دوباره برگردیم زمین، با چه چالش‌هایی، با چه آدم‌هایی. ما انتخاب میکنیم، حتی سخت‌ترین ها را، چون باعث رشد میشن. وقتی کاترین چشم باز کرد، یه سکوت سنگین توی اتاق بود، ولی یه آرامش عمیق هم بود، مثل بعد از یه دعا. بعد از ماه‌ها سفر در دل خاطرات فراموش شده، بعد از عبور از مرز زمان، مرگ، عشق، ترس و نور. کاترین دیگه همون زنی نبود که با وحشت و کابوس سراغ دکتر وایس رفته بود. اون دیگه فقط یه بیمار نبود، بلکه تبدیل شده بود به یک پیام آور، یک شاهد زنده از چیزی فراتر از این زندگی. اون تجربه ها فقط خاطره نبودن، بلکه هر کدومشون یک قطعه از پازل بزرگ روحش بودن، یه تکه از حقیقتی که ما اغلب فراموشش میکنیم، که ما فقط یه بدن نیستیم، ما یه روحیم در سفری بی پایان. ما بارها میمیریم، بارها متولد میشیم و هر بار چیزی از عشق، از رنج، از خرد با خودمون میاریم. من حالا میدونم چرا اینجام، میدونم چرا اونها وارد زندگیم شدن، حتی اونایی که بهم آسیب زدن، چون من خودم انتخابشون کردم، برای اینکه یاد بگیرم، برای اینکه رشد کنم. دکتر وایس با چشمانی نمدار فقط نگاهش کرد و گفت و تو به من هم یاد دادی، به من نشون دادی که فراتر از پزشکی یه مسیر دیگه هم هست، مسیر روح. جلسات تموم شد، ولی چیزی در کاترین تغییر کرده بود. انگار درونش یه چراغ روشن شده بود. کابوس ها برگشتن. نه، اون دیگه از تاریکی نمی ترسید، چون حالا می دونست تاریکی فقط جاییه که هنوز چراغی روشن نشده و اون چراغ از درون خودمون روشن میشه. داستان کاترین فقط یه داستان نیست، شاید بخشی از داستان تو باشه، از زندگی هایی که یادت نمیاد ولی باهات هستن، و شاید حالا وقتشه که تو هم به ندای درونت گوش بدی. شاید وقتشه به سفرت برگردی
به جایی که همه چیز شروع شد.